خواهشی کنم بچم تو داره این میری یه تیشی بودش اندازه کنه خبری میخوام روی خریده بیانو خریده با کوره خریده من بردی برام بیا اینه اینه باب سوره نه باب اینه آب سرد بهش بخیر بیا وقت هست بخیر بیا ساعة أوخ نجد تجلد توري ما يجي دینش بتقول خوري بيجي خوري من سكنة توري ما يجي مش شيء بخصوص هرچی هایی روی گیت نرمی یا بوتل در میکنم هاي تيكني فرانسه البته هم تو داره خد هاي تيكني أمرو بدون تعمل ده مرة لا يكون بتسير هاي تسير وسجحني خراب يقول تبغى بنتي فرانسه البته هم مریضه مریضی چجوره یه نبته یه عروسه چه بری برا بدن های چی کنی؟ بعدش خیسمت خرابی بوبور کنه برده فرانسه ای خامور مشتی دویدم بچه خیلی تو داره درسش بینیه بده درسش بینیه
چی بود تشنج کنه میخوام روی خدیجه بیایو خدیجه و کوره خدیجه بجونی خدیجه dobra بچو خدیجه یا dobra بچو dobra بچو دیگه نره یه بعد آقای نازه نمیده خدیجه یا dobra بچو چطور خیلی بنده یا dobra بچو خدیجه دوباره این نداشته تو داری خود حداقل تو شنید میگی که اونجا نمام تو تشخص نکنه چیزی ممنونی سی تو بچه ممنونی بخون بم میگیری به این بچه کوری ها؟ بابا کوری زکو منش کن نگاه هستم دلایی بیشتر اصلا خود نکن نگاه گوشی بیسامه یه نوانی نوان تایی بودن اصلا خودی الو بنام گوری برای مامانی توی عروست نام بخواهد بین مردم خیابونن به کوچیت میخوام باید مشتری دویدو بنام میخوام کارتی ما کارت دنی خیلی ولی بیاونمون ولی بیاون زینه آبرومونه بو ناشا بقیلی که مریضه تا و داره میخوام باید مشتری دویدو مجرد ببردیش بازیبیو معلمه نیمی گم بیزنی تنه نخونی بو بیا یه کاریش کن بیا باید تایی دوید بیا باید بیمارستان بخواه بخدیده بتری خدایی باشه زیبیو ساعتی که نام داشتی هم بسی بازم به دنبال بگه دایدو دارش نکنم یه سمکنم
همسال بین مردم و زنی رو آفان و هیبرت زدن این خاطر این گرمه یه علیسش هیبرت جردن ها؟ خط عقد توی آبروی ما آبرو دارم با یه علیسه چی؟ معمولا من سایمه نگرمسه معمولا بسه نگم رو نگو برا تجوری ها؟ سیسرا داشتیومه Jag är med John och det får du säga vad det är för någonting. من
خلاص زي ما يوما یا هایی رو توشی هر بالا من در رفتم اصلا حواسم نداشت خلاصا نداشتم سیکو به نام اصلا کار زندگی بکن همین بارتو ها مخصی همین باشی چه روانی؟ خود جلوه بیدش بیاره بیا کار بگو فقط کار دارم خواهی رانسی بزوری معلومه سنه بنام سنه بنام ایزی نه دمونه کوش بنام تو نیلینی همیشه نیلینی ایزی نه یه روزه شبه این جلما به ساعت تند لیستر زور اگر داری را تک در همسانی خواه برو مشتای دویده و را موی خنده زشتی بنام اونو خود تو دیگه چیگه من خسته بیا خود چه برش کنم کسی نه روزه چه به قلبه داشتیدی هم بهتر نیم خود چه کنم خوصه نه یکی ما در بینش نیستیم یکی ما نمیریم مشتای دویده خاطر دیگه ما تیده رماشات بردیمیش دویدور بردیمیش قرصش دیمیش با چه هر اصلا خود بهترین با چه بنام ایگون بیا برو باید بیمارستان بستریش کو بیا خود چه باید چه دیدی نی خانه خود اگر هم مشکل چیزش نباشه خب بستریش کنه خواهی ما تو زنده کن ساکنی ما تو بگو آتسی بگو نه چه کنم خود گفته بیا برای یه راستش خود برای چه کنم چه کنم راسته خدا خود گفت خب بنام یا زای تو زینه یا زای منه من نیترم با زینه تو خود چه کنم خب من چه درستمو تو بگم به چه کنم باش خب باش بسو برشته برم بگه یه سنه اصلا اینطوری مردم هم میخنده مسخره میکنه اینطوری اینطوری هیچیش نی اگر تو باید بگه بسو مشکلی هیچیش نی بهترین میگو مش بسو برشته برم بیایی رو کار دارم این آدم خسته و بیام با دست این زندگی اصلا از طرفی دلم میخواه خیلی دلم بهترم با این حال بکنم برای دلم میخواه اینطوری واسه شاید بهتر و نخواه بهتر این چیزا هیچ بنا این زینه خون میگو بخواه دتنا خارچه منم خارچه من سیختم هر کاری کنه من سیختم دلم سیتی سوسه میگویی در همسایه البته خرده این زینه بینام سیتی تنه بیا تا برم که یه چینه بدلمه دا نویسه قشنگ دا آسیش که نبینویسه بسا خوب راست خیلی دوباره نیست دوباره خیلی دوباره بس دوباره من بدبخت میکنه دوباره مثل اون تلفن اون داره که چه شکلی من بدبخت میخوام هیچ کاری کنم بنام گوشم بده راست تو باید اعتماد بکنم خدا دوی دوران هیچ کاری میکنه راست تو باید اعتماد بکنم میتونه خوش کنه راست هیچ اعتماد به تو نارم دانیزم مثل خط این دوباره کسی کار داری راست تو هیچ استفاده بکنی شاید اینا بنام هیچ کاری نکنم مسیختم زینتم راست از کدوم لغت است بیفاده میگم دوران یه تنگی خوب کنه مدونم الخطا با هم ردش طيب هیچ اعتماد تو چیکار راست خب مجبورم چی باشی خودشی گوی این زن این سنه این رفته ارزام میده در خبرم اوچه یه عدوسه چه نالا به قدر ریده من کوتی هردی خواب باید باشتای دویدو این شورش آویدش این جریره این چی کنه در خوش دونه در آشن نیسته یا قشن دیدمش من خواب سکنم اینقدر کار بیتی میشه دیگه اینقدر قرار سکن نوم سکن خلاصه من خادم مبیان الان خیلی بانده من نمیدونم من خسته و بیرم من این کار به دست میاد انجام شیدم اگر خونده و بین در خود دونی خدیدم من این هونه نبام واسه من نمیتونم من خسته و بیرم من خادم مبیان
خلاص نره دوباره بدبخت بگی نره دوباره کار اشتباهی بگی خلاص نمیدید خیال راحت تو بدبختی کنم بدبختی دلم سی خود زینت خانواده پیسوسه میخوام یه کاری کنم این زن خواب و خمه اذیت چه من فاطمه من باطیم بیا من باطیم استاد من رفت رو بدم وش تحصیل خدیجه برای زایی خشته اینا من باطیم بدم اصلا من باطیم خیلی دیدم چی گیده سیکو ورجک این خشته اینا بخون برم داشت این کنم بیام بیو بیو برای هوای زینت خشته اینا میتونم ما باطیم فقط بیا خب بدم سیکو بیا بره سکت سفاهم سکت بیا ایگون خدیجه خشته اینایه بویا بینی زنه و داری رو بینی مردم تو باز هوای زینت خب کنه آتیش کنه زیبیو خب برا زیبیو این رفتش زیام برا زیبیو خدیجه برش باش از باش نه باش گوش بیا باش بس الو بله خوبی داری ممنون قربونت ممنون یه دقیقه برای بس طلب یا یکی 5 دقیقه ها قربون یه 5 دقیقه باش خیلی ززون باید رفتار ما تمومش میکنیم سعید رو نمیتونیم نازگیم بالاخره باید طوری باهرش کنیم خیلی زن موقعات تده خوی بود موقعات بعد درست رو بهتری بود اما تحرک به بدتری بود خیلی زن دونم چقدر ای که مثلا بتنه از اساسی چقدر سختی من هم سختی ولی بالاخره باید طوری بابای قضیه کنار بیاییم میتونیم همش طوری خیلی خون اذیت بکنیم الان باید چی کنیم خیلی زن دوش طرفش بچه خو از برام چه که مثلا من اگه خم اذیت خود دیدی چقدر هیچی نگفتم به خاطر تو ولی الان چه بچه اذیتی کنی حتما پلیس یا صبح میای جلوی برش سینی خیلی ما بچه اون از دست ما من نمیگه خود داخل بیمارستان بگیم یعنی چه؟ خب یعنی چه؟ رو بچه به دستان خب یه چنه؟ خود بریم آقای اپراتور هم بید داخل بیمارستان بریم رفتیم بسته چره باید ما اتاق عمل بس از سخت چه خیلی زد ما بچه ما ایست قلبی که رفتیم سونوگرافی چند بار سونوگرافی دیم دونم چقدر مثلا چقدر است دویم از تو چقدر از پس از چه اما بالاخره اتفاق افتاد الان تو داری خیالی که داری توهم میکنی نه باش خیلی دلم میخواست یه حرف بزنم اما مجبورم حرف بزنم خب هیچ فوی ناره با تو الان تی کاری کنی داری فقط به اون دلیل از فراست الان فراست و من میخوام داخل سیستم دمش مشکوم بره هم دیگه آخرین راه میگم بره مشاور چدم بره مشکوم بره داخل حال بهتره و خرید چند بدبختی صدا چشیران
خیلی زخم ما این همه رفتیم دکتر دفعه نش مجبور کار بکردیم. همین تو آیل فرانسوی بلایل بسم آورده. دم مشکلم فرانسه که اون ایده آخرین راه ده. کامل سن شده. ما سعی خیلی زمان است که مالا بشه. احتمال نکردم. خواستم باش برم. اما دوباره تیره تا فرار بیام. سیکلو خیلی زمان. لکه خیلی سیکلو ما فقط سیکل خیلی زمان فقط فکر تنوم. سیکل دیگه اون خیلی زمان. تو فرانسه فقط خیلی بچه می‌نه. ولی خیلی من بعد نه. چه؟ نشدم با بینش تو یه شب صبح گشتم بومر اوبش تا habra tu شو تگاز با بینش تیپی چه میگم؟ نه با یا خاموش همینه نه هیچی نگو؟ تو ورشگاه هرچه بود من این کارش نکنم. اون یه دیگه من نفخمونه. تو به چی که داره نفخمونه خب میخواین کارو بکنین کار. اصلا هیچ باش ما گفت فاش دوش. بس. برام بیا. اینه. اینه باب سوری. نه باب اینه باش سرد بشه. به توی بهش نفهم. ها. آشو برمشته. پایان این سورا برمشته. بیا وقت بس بخ بیا ساعة أو خنجت تشنت نگه دیگه هنسشه پرسیدی؟ ها همتی نماش گفتم ما میزیان یه بسه سخت چه بیستم که ایسش نمرداشته سعی خاموش که نخوام برمش دوید و تو داره نیجری و خامشی خوش که برمش ده خارموچه دوید رو بردیم همی رویدی کارش نروشته بود خوشخوی بود الان ده یه هفته بود هی بهتری به همتی نماش گفت به این تا دوان نویسیم دام که خوی بود این وسیطه موزیتر نومه که آخه قاشه زن
روح خوی بود دویده هیبتر یا بی این زنه چه مثلا ایتنه بعد از زایمون ایتنی بون دویده ری نناره با دعا کنیسی شو Die Woche wird noch. Bitte will ich. Beschießen. دیتینی دینشته Die will fahren, die wird die wird. Gitsene benim. Da ne, da die alles. تو نمیش. دینشته دینشته بگیم تو خاله بگیم. خاله میچینه. تو نمیش. Beschießen beschämt auf seine Brust. Ben نگفتم من فرصت بگیس کار نکن. بیت کاری نشه خیلی جاش خیلی هر کاری هم میخوام کنم بلند سیخ بخون باش. بلند کن میخوام بلند خوب بود خیلی Beschießen. Da. Zon تو. بلند بلند خیلی زن. فکر کنم فرست تو. حالا بیچاره ببینیم. بگم ترتیب و بگی خوش شو. بلند کن ماجی. گitsene benim yine hareket bana. میتونی. کار باشه بها. زن تو بلند کن نه راست بخواد کنه. زن تو نیست بخواست. زن بخواست از زن. هذا مطمئنی ده تا جواب شدی؟ بهتری بود بهتره دارو سیزم خورسی دویده رویده هیچ کاری نیا بود هیچ خون نیا بود هی خال موچه تا بهش وقتا سر خوی بود کارت ماشه بود بمشي باشا خست